من واقعا با هیچ کس مشکلی نداشتم، اما فقط یک نکته داشتم. میگفتم که من میتونم مستقل فقط کار کنم. با مستقل کار کردنم اصلا قصد این ندارم که پا تو کفش این بکنم با اون در بیفتم فلان، نه، ولی باید فیلمی رو که دوست دارم بسازم، باید دوستش داشته باشم، حسش بکنم. ما قصدمون این بود که با فیلم هایی که برای انجمن اولیا و مربیان میساختیم، با پولی که جمع میشد کار سینمایی انجام بدیم. برای همین بزرگترین اشتباه من پیش آمد که من فکر میکنم خدا بیامرزه شهید ثالث همیشه میگه خسرو چرا زودتر فیلم سینمایی تو نمیسازی؟ بودم سهراب ببین من فکر میکنم برای فیلم سینمایی آدم باید حداقل 40 سالش بشه، دنیا رو یکم پخته تر ببینه. میگفتم که من با این فیلم های کوتاه تجربه میکنم، خوب که پخته شدم 40 سالم که شد اولین فیلم سینماییمو میسازم. 37 سالم بود انقلاب شد. ما یعنی واقعا من سال 45 شروع کردم که هیچ کدوم از دوستان فیلم نساخته بودن، ولی فیلم بلند ساختن. متوجه هستید؟ فیلم بلند میمونه تو اذهان یا مطرح میشه، فیلم‌های کوتاه گم میشن، کاری نداریم. این درست مصادف شد با شروع حرکت‌های انقلاب. خونه ما بین خیابون حافظ و استاد نجات اللهی بود، خونه پدری من که تقریبا نزدیک چهار کالج، و خب هر روز شعار و فرار و تو کوچه جوانایی که شعار میدادن فرار میکردن، مردمی که لای در خونه رو باز میذاشتن جوانا برن اونجا لاستیک آتیش میزدن، هر روز بود. و درست در اون موقعیت من فکر کردم که خب الان بهترین موقعیت برای اینکه ما یه فیلمی راجع به این جریان بسازیم. خب ما خودمون که پلاتو 16 بودیم میدونستیم پولی نمیخوایم از این بابت، یعنی میذاریم. اونایی هم که دعوت کردیم همه با در اوج حسنیت همکاری کردن با مبالغی که اصلا ناچیز بود، هیچی نبود میتونستیم. اولین فیلمی شد که آقای مهدی هاشمی که بعداً خوشبختانه خب الان دیگه بازیگر خیلی سرشناسی هستند و خیلی خوب، که اصلا با اون وارد سینما شد. خانم ثریا قاسمی که دیشب شنیدم که جایزه بهترین بازیگری رو گرفتن، مثل که نقش فرعی بود که ایشون هم همکاری کردن. مرحوم اسماعیل محمدی که من همیشه بازیگریشو خیلی دوست داشتم و توی دایره مینا دیده بودمش، و مرحوم غلامرضا طباطبایی که در واقع بسیار مرد شریف و بسیار آدم مسئول و با استعداد و با سوادی بود. به دلیل وضع بودجه‌ای که داشتیم از 105 دقیقه که فیلم هست شاید 85 دقیقه شو تو همون خونه پدری دکوپاژ کردم و گرفتیم. پول کم داشتیم و عقب یه نفر میگشتیم که اقلا 1/3 بودجه رو برای ما تامین بکنه، که مرحوم قوالو به من گفتش که آقایی هستن به اسم مهندس هوشنگ کبیر که یه شرکتی رو تازه باز کرده، ایشون سناریو رو بخونه شاید کمک بکنه. که ایشون خوند، حالا مشاوری داشت که راجع به اون دیگه زیاد صحبت نمی کنم، گفت من حاضرم 1/3 رو کمک بکنم و کمک کرد. فیلم ساخته شد و این 1358 بود. ببخشینا درد سر درست کردم، چاره ای نداشتم. وقتی دارن با اسلحه آدم رو تعقیب میکنن خب آدم مجبوره یه جایی پناه ببره دیگه. وقتی هم در یه خونه ای رو واز دیدی دیگه فکر نمی کنی که اگه بری توش ممکن صاحبخونه خوشش نه. بالاخره بابون وقتی تو شهری که برای بچه‌هاشو تو همین خیابونای دور و بر شما به رگبار میبندن، میریزن سینمایی رو آتیش میزنن، یه مشت زن بچه‌های بیگناه مردم رو توش جزغاله میکنن،
هر کی حرف حق بزنه شکنجش میدن. خب شما نمیتونی همینجور بمونی، هیچ دردسری هم براتون پیش نیاد. بالاخره شما از آدمای همین مملکت. بله، بالاخره منم از آدمای همین مملکتم. اما گوش کن چی میگم. من دینم و نسبت به مملکتم به طریق خودم ادا میکنم، نه با هنجر جر دادن و تو خیابون خوار کشیدن و دنبال هر کی پول بیشتری داد دویدن. محمود، شما از کجا میدونین قربون؟ چرا این حرفو میزنی؟ شما حق نداری این حرفو بزنی. این بچه ها زندگی من تو 4 دیواری منزلم آزادم، هر حرفی دلم میخواد بزنم. مرد حسابی در خونه مردم رو باز میکنی میای تو 1000 جور دردسر درست میکنی، بعدم یه چیزی طلبکاری. بفرما، در خونه باز رام که بلدی. فیلم باز یادم نمیره آقای محمد علی نجفی مدیر کل ارشاد بود، رفت و ایشون فیلماشو کرد، گفت فیلمی که سینایی ساخته فستیوال هر جا خواست باید بره. رفت به کارلو ویواری 1980 و تبدیل شد به اولین فیلمی که بعد از انقلاب توی یه فستیوال جایزه گرفت. جایزه یکی از جایزه اصلی نبود، ولی جایزه خیلی جالب ارتباطه. جایزه انجمن مبارزان ضد فاشیسم این رو دادن به فیلم، که من به اتفاق آقای مهدی هاشمی، آقای قوانلو، آقای مهندس کبیر رفتیم به کارلو ویواری 1980 که این جایزه رو گرفت. من از اونجا آمدم به وین از کارلو ویواری، برای اینکه امیدوار بودم فیلم سیاه و سفید رو در واقع بتونم به تلویزیون وین یا چیز بفروشم. این 1360 باید باشه، برای اینکه این 58 ساخته شد، رفت 1980 در کارلو ویواری بود. حالا من آمدم به وین، یا مثلا 59 یا 60. این یکی شاید اگر به من بگین که زیباترین لحظه دوران فیلم سازی کی بوده، من بتونم به این اشاره بکنم. در وین انجمن دانشجویان اتریشی و ایرانی تصمیم گرفتن فیلم رو در آمفی‌تئاتر بزرگ دانشگاه فنی وین نمایش بدن. این درست مصادف بود با اون زمانی که گروهک‌های مختلف افتاده بودن به جون هم، از شادوست و مجاهد و توده‌ای و ایکس و ایک، همینجا بریم. من یه خاطره وحشتناک داشتم و اون زمانی بود که من دانشجو بودم و مجید محسنی، میشناختیم مجید محسنی؟ بازیگر سینما بود که بعدم وکیل شد. این یه فیلم ساخته بود به اسم پرستوها به لانه برمیگردند. این فیلم آورده بود وین که در واقع ما رو، دانشجوها رو بگه برگردین و غیره. و دانشجوها شروع کردن هو کردن، چنان هو کردنی که هیچ یادم نمیره که مرحوم مجید محسنی با پاش کوبید زمین، گفت این درختای گیلاوند و همه رو پدر من با دست خودش کاشته، ما زحمت کشیدیم تو این مملکت، حالا شما میخوایم بگیم مثلا ما دولتی هستیم. متوجه هستید؟ ولی اون صحنه هو کردن و اینا من یادم بود. خب در اون شرایط حساس من واقعا وحشت داشتم که این فیلم چه اتفاقی باهاش خواهد افتاد و این گروهکایی که هر کدوم یه ور دارن نگاه میکنن چه عکس العملی خواهند داشت. آمفی‌تئاتر هم بزرگ بود، یعنی بالای 1000 نفر بیننده داشت. اون روز وقتی وارد سینما شدم دیدم چه گروه همه با یک نگاه واقعا که من میگفتم یعنی چجوری عکس العمل نشون خواهند داد، چه اتفاقی میفته وسط فیلم یه دفعه همه سالن به هم بریزه. من فقط یک کاری کردم، اونجوری که باور داشتم. آقای انوار اینو هر کی میخواد گوش کنه نکنه اینا، من میگم که یک ملت سالم، یک ملتی که قبل از هر چیز به هویت خودش احترام میگذاره، هر چی که هست، به جون هم نمیفته، بلکه سعی میکنه که در یک فضای تفاهم در جهت سازندگی مملکتش عمل بکنه. متوجه هستید؟ به این ترتیب من هیچ شعار سیاسی به اون مفهوم رو استفاده نکردم، نه مرگ بر این، نه زنده باد اون، هیچی. بر همین دلیل هم زنده باد چند تا نقطه.
یک شعار بیشتر در فیلم نیست. میکشم آن که برادرم کشت. یعنی مفهوم این که چرا برادر کشی؟ چرا برادر کشی؟ آقا میشه رفت بیرون؟ مال مسئولش نیست. خلوت شد. بتونو میبندیم. نخواستیم فاصله بکنیم. عجب گیر افتادیم. همین یک شعار بود و همین باعث شد که اون جمعی که من از وحشت داشتم میمردم که اینا الان چیکار خواهند کرد، پرده رو تیکه پاره میکنن غیره، یه 20-25 دقیقه که از فیلم گذشت من اون ته نشسته بودم، اشکم سرازیر شد. چنان سالن با فیلم همدلی میکرد و چنان آدم حس میکنه دیگه، اونجایی که بعد میخندید، اونجایی که به هیجان میامد که من اصلا باور نمیشدم. و آخر سر یه دفعه همه این گروه هایی که در واقع در مقابل هم ایستاده بودن، همه آمده بودن پلو من تشکر. متوجه هستید چی میگم؟ یه حالت اینجوری. کار به کجا کشید؟ اولا فیلم در خود وین از طرف 2 تا روزنامه به عنوان سفارش هفته چیز شد، پیشنهاد شد. قشنگ یادمه، تیپس بود به اصطلاح. یک فیلمش فیلم کاگموشای کوروساوا بود، یه فیلمش فیلم پریتی بیبی لوی مال بود و یکی زنده باد بود. زنده باد رو دعوت کردن به گراц، به شهر گراц. در گراц اون مسئول دانشجویان شهردار اون منطقه‌ای رو که اون فیلم در واقع سینما توش بود دعوت کرده بود. هیچ یادم نمیره. گفت آقای شهردار شما میدونید که ما هیچ وقت فیلمی رو که به زبان آلمانی دوبله نشده باشه و یا زیرنویس آلمانی نداشته باشه تا حالا نشون ندادیم. ولی اگر عکس العمل جمعیت رو در سینما دیده بودید، در سینما توی وین، میپذیرفتید که میارزه که ما این رو همینجوری نشون بدیم، خود سینمایی با میکروفون دوبله میکنه. و من اونجا ایستادم و جملات رو یکی آلمانی دوبله میکردم و فیلم در گراц هم با این عکس العمل بود. همون فیلم آمد به ایران. نفروختین؟ نه گفتن سیاه‌وسفید نمیخریم دیگه. رفته بود تو رنگی، آمد به ایران. فیلمی که همه واقعا بدون هیچ چشم داشتی کار کرده بودن. آقای انوار، من الان در سنی نیستم، نیازی ندارم چیزی اضافه و کم کنم، اما این سرنوشته یک فیلم نشون میده اون چیزی رو که من اغلب میگم بابا همش فکر نکنید اونی که اونور میز نشسته دولتی مقصره، این ورش رو درست کنیم. هممون یک فرهنگه، نکنیم این کارو. خب این سابقه زنده باد بود، آمد به ایران. ما آمده بودیم، همین خانم اصولی یه سردر درست کرده بود که ما فقط باید چاپش و اینا رو تامین میکردیم. اولا 4 روز قبل از اینکه فیلمو بگذارن، یه آقایی که رئیس سندیکای سینماداران بود آمد جلسه‌ای گذاشت برام. گفت آقایون مسئولین که در خیابان میگذشتن گفتن که این سردرهای سینما صور قبیح هست، هیچ سینمای دیگه سردر نزنه. گفتم آقا فیلم ما که یه سری سایه مشته که اینجوریه، یه دست خونی که خورده رو اینا، این چه ربطی به صور قبیح؟ گفت نه دیگه وقتی قراره که سردر نزنیم یعنی نزنیم، اینو داشته باشین. 2 قراردادی که با من بسته شد برای اینکه توی سینماها گذاشته بشه، فکر میکنم 7 تا سینما بود، طوری بود که اگر 3 تا از این سینما یا 2 تاشون 3 ردیفش در یه سانس خالی میمون، من به اون مبلغ نمیرسیدم. 3 وقتی که توی سینما گذاشتن، یه وقتی بود که یه چند وقت کوتاهی تو سینما نارنجک میذاشتن و یه اتفاق اینجوری میفت. تمام اون چی که تبلیغات تو روزنامه و تلویزیون هم تبلیغ نمیشد. روی یه دونه آچار انقدی نوشته شد زنده باد، چند تا نقطه زیرش هم با شرکت مثلا چیز که هیچ کدوم ستاره‌ای هم نبودن. اینم داشته باشین. 4 بچه‌هایی که رفته بودن سینمای آمدن و گفتن آقا یه سینما نزدیک راهان است،
اصلا فیلمو نمیدونی چیکار. گفتم چی شده؟ گفت حلقه اولو چسبوندن به حلقه پنجم، مثلا پنجمو چسبوندن به سوم، سومو چسبوندن به هشتم. یک چیز قراقاتی عجیبه. من بلند شدم رفتم. باور کنید گفتم آقا این چجوریه فیلمو داری نشون میدی؟ گفتم آقا فیلمت که ستاره هم نداره دیگه، چی میخوای؟ به خدا قسم. 5 من 2 تا دانشجو رو که من نمیشناختم، این دانشجو بودن که میامدن سراغ من، گفتم بچه‌ها اون زمان ببینید، گفتم روزی 100 تومن بهتون میدم برای اونا، برید جلو سینما ببینید کسی تو سینما میره یا نمیره. باور کنید آقای عمر، رفتن بعد از 3 روز آمدن گفتن آقای سینما ما دیگه نمیریم. گفتم چرا؟ گفت چند نفر اومدن ما رو تهدید کردن با چاقو میزنیمتون اگه دیگه بیاین اینورا. ببینید اینا اون چیزایی است که من میخوام از صمیم قلب بگم از من گذشت، اما فکر نکنید نفهمیدم چه اتفاقی افتاد و فکر نکنید که همشو میندازید طرف دولتی‌ها که آقا دولت نخواست. دولت این فرهنگ رو باید درست کرد، این زیربنا رو باید درست کرد، این نوع رفتار و این نوع چی میگن زیراب زدن ها رو. ما چه گناهی داشتیم جز این که میخواستیم یک سینمای مستقل داشته باشیم، سینمای مستقلی که در خدمت این مملکت باشه. من این فیلمنامه رو بعداً به شما صحبت میکنیم که ورشکست شدیم چی تموم شد. یعنی ما که با هیچی میخواستیم در واقع یه فیلم بسازیم. من اول مقدمات فیلم رو گفتم که فیلم ناموفقی نبود، فیلمی بود که اولین جایزه رو گرفت بعد از انقلاب فیلم، ولی وقتی توی خود ایران خواستیم نشون بدیم با این مسئله برخورد کرد که هنوز کسایی که فیلمو میبینن میگن آقا این چه فیلم خوبی بود، چرا اون موقع؟ میگن بالا چه بگم، کارش نمیتونستم بکنم. اینجا اتاق مهمونای ناخونده‌مونه. خیلی ممنون، خوبه که مهمون نوازی. خواهش میکنم، اصلا قابل شما رو نداره. ولی چه مهمونخونه تاریکی. ببین اینجا برای قایموشک چه معرکه است. 100 سالم پیدامون نمیکنه. نردبون شو چی کار میکنی؟ ها؟ بابا چطور تا حالا در اینجا رو باز نکرده بودی؟ مگه تو حالا هیچ وقت؟ ببین بابا جون الان موقع این حرفا نیست، بریم تو اتاقتون بازی کنیم. بریم. اون چی که به فارابی هم برمیگرده خیلی بامزه است. خیلی معذرت میخوام یکم طولانی میشه. زنده باد اون موقع اگه یادتون باشه فیلمایی که ممتاز میگرفتن 4 تا کوپن بهشون تعلق میگرفت. من میترسیدم برم که این کوپن ها رو بگیرم. گفتم خب فیلمی که اصلا در این شرایط چی بود و اینا و اصلا میگن یه شعار اگه علاوه نکنی نمیشه، از این صحبت ها اصلا چی برم بگم؟ بچه گفتن نه آقا این چه ربطی داره، برو کوپناتو بگیر. من رفتم و گفتم آقا این فیلم زنده باد ما کوپنی هم بهش تعلق میگیره؟ گفتش که بله فلان اینا. چه جوری بوده؟ ممتاز گرفته اینا 4 تا کوپن شما میتونید فیلم وارد کنید. من خوشحال. خانم من گیزلا مجارستان بود، بلافاصله باهاش تماس گرفتیم که برو فیلم خوب پیدا بکن ببین چی هست اینا که اگه خواستیم فیلم وارد کنیم. اون روز که اینا به من گفت و 4 تا کوپن رو دادن، یادم از سر پله‌های اون طبقه دوم که میخواستم بیام پایین، یا آقایی که چهرهشو میشناختم، اون منو خوب میشناخت ولی نمیتونم بگم کی، نه چیز نبود، مسئولی نبود از بچه، آمد و گفت آقا تبریک. گفتم که چرا؟ چی شده اینا؟ گفت 4 تا کوپن داری؟ گفتم خب بله. گفت هر کدومشو 2 میلیون ازت میخرن، کمتر نجیا. پس 2 میلیون هر کدومش، پس میشه 8 میلیون. اون زمان خرجی یه فیلم 2 میلیون بیشتر نبود. متوجه هستی؟ خوشحال آمدم منزل. خانم اصولی بودش منزل، مهمونم داشتیم. صداش کردم گفتم که بیا ببین چی شده. من 4 تا کوپن گرفتم، هر کدومش هم به من گفتن 2 میلیون میخرن ازت. چون خودم هم فکر میکنم که عقل اقتصادی اصلا ندارم، 1-2 تا از دوستانو که فکر میکردم بلدن آقا گفتن هول نشی، همینجوری ارزون دست ندی، این هر کدوم 2 میلیون تو بگو 2,500. گفتم خیلی خوب. بالاخره کم کم دوستانی که فهمیدن من این کوپن رو دارم با من تماس گرفتن، گفتن که ما میخریم. گفتم چند میخریم؟ 70,000 تومان، 80,000 تومان. دیگه بالاییش اگر یادم باشه جان 100,000
100,000 تومان یه چیزی. منم که اونا بهم هشدار دادن باز به عقل خودم چیز نکردم، اطمینان نکردم، گفتم که آقا داری باز کلا سرت میره نکنی و از این حرفا. هر کی گفتم عجله ندارم آقا، اصلا به این آسونی نمیدم. 2-3 ماه از این ماجرا نگذشته بود، یه دفعه گفتن بنیاد سینمایی فارابی چیز شده، تأسیس شده و خودش دیگه از این به بعد این ماجرا در دست اون کوپونا هم هیچی. یعنی این داستان در واقع زنده باد از طریق در واقع هم معنویش هم مادیش. آقا جون شما که آقا رو نمیشناسین، ایشون مأمور امنیتی هن. دارن وظیفه‌شون انجام میدن. چی؟ گفتی امنیتی؟ 40 ساله میخوام یکیشون رو تنها گیر بیارم. اومدی اینجا چی کار؟ کثافت تو از جون مردم چی میخواین؟ چرا بچه های مردم رو میکشید؟ آقا جون آروم بگیرین، بفرمایین پایین. به والله قسم با همین سن و سالم استخونه‌شو خورد میکنم. این آدم کشا رو از کجا گیر آوردن انداختن به جون مردم؟ شما که آدم نیستین، جونورین. و دستوسته ها. بدش به خدا به ماما میگم بچه ها تو حیات باشین، نمیخواد بیاین بالا. به خدا به ماما میگم عروسک رو بهم نمیدین. بچه آروم بگیرین. آروم باش بچه جون، خیلی هم آروم. خب حالا خوب حواستو جمع کن. امروز قبل از اینکه من بیام خونتون یه نفر دیگه هم اومده اینجا. راست میگم؟ ببین دختر جون، من خوب میدونم که اومده اینجا. یادت نمیاد نه؟ خب حالا یادت میاد. مردی که پدر سوخته بیشترم، بچه معصوم رو ولش کن. آقا جون ساکت باشین ببینم. وقتی شما یه چیزی رو نمیدونید چرا بیخودی حرف میزنی؟ آقا منظورشون یه نفر دیگه است. اون وقت شما بیخودی با حرفات مشکوکشون میکنی. ببین عزیز من، پدرم منظورشون کجا قایمش کردین؟ من به بابات گفتم که اهل شوخی نیستم. بابا فقط میخوام از دهن این کوچولو بشنوم. تو میتونی باباتو نجات بدی فقط با یک کلمه. بگو اون پسر کجاست. فکر کردم تو آدمی، فکر کردم لوتیگری سرت میشه. 10 دفعه بهت گفتم، ازت خواستم بهم راست بگی.